یه روز بیبی ام البنین در سراسیمه و دلهوره صحن خونه این ور اونور میره امیرالمومنین تشریف آورده با ادب رفت جلوی مولام فرمود مولا عباسم از صبح رفته تا الان نیومده. این بچه که نیست عباسم نوجوان شد. فرمود از چشم زخم این مردم میترسم امروز بی نقاب رفته بیرون ابوالفضلم. ظهر شد نیومد شد نیومد دمدمای غروب بود. امیرالمومنین دید دیگه ام البنین تاب نمیاره فرمود خودم میرم دنبالش. علی کجا؟ فرمود خودم میرم دنبالش. سلونی گفت میدونه پسرش میدونه. آروم آروم طرف بقی داره میره. اومد بقی دید مولا ابوالفضل وایساده با ادب و غضب دانه های عشق عین مروارید میریزه. هی بلند بلند میگه مادر کاش من بودم مادر من بودم. کی جرأت میکرد به تو اهانت کنه؟ کی جرأت میکرد دل زینبو بشکنه؟ امیرالمومنین اومد دستو برداشت چشمای عباس به چشمای باباش کن فوراً سرش انداخت پایین. بابا صبح که اومدم بیرون دیدم یه صدایی به من